آره مشخصه. کسی که یه عمر نازشو کشیدن نمیتونه ناز کسی رو بکشه. بدش من. این سوپ یا زهرمار تو گلوم گیر کرد. این چیه آخه؟ واقعا من که دستور پختش رو درست دنبال کردم. تو خیلی آدم بیشوری هستی. دیگه هم هیچ کاری برات انجام نمیدم، فهمیدی؟ بی تربیت.